خب میریم برای فیلینگ. من کیک رو پخت کردم، دیشب پخت کردم و امروز صبح میخوام فیلینگش بکنم. کاملا به اون بافت مورد نظرم رسیده، یک کیک فوق العاده عالی که دیروز حالا اون رسیپیشو با هم در قسمت قبلی انجام دادیم و هیچ گونه بوی زخم تخم مرغ نمیاد. وقتی میخوام برش بزنم الان یک بافت خیلی منسجم و خوبی داره برای برش و فیلینگ انجام دادم. کاغذ پشتشو میکنم. یه چند تا نکته هست که اینجا میخوام خدمتتون توضیح بدم در مورد برش زدن کیک. ببینین این کیکی که ما اینجا داریم اگر هیچ گونه مهارتی ندارین، قبلا هم در ویدیوهای قبلی گفتم، باز بهتون میگم زیر چاقتون نیازی نیستش حتما شما برین حالا اره تهیه کنین و اینها. همین چاقو اره‌ای که دارین، حالا چاقو اره‌ای درشت هم استفاده میکنیم، زیر چاقو میتونین، این کیک بدنش اینجا 6 تا 7 سانت هستش، شما میتونید تنظیم کنید این چاقوتون رو 2 سانت باشه، یعنی این 2 تا یولونیت بذارین با چسب بزنین که اندازه 2 سانت باشه و به این حالت خیلی راحت میتونین روی سطح میز چاقو رو فقط عقب و جلو بکنین و کیکتون رو برش بزنه. اگر مهارتشو ندارین که قبلا آموزش دادیم، حتما میتونین اون ویدیوها رو ببینین، اینجا نمیخوام به اون روش برش بزنم. خب ما میریم برای برش زدن کیک ما. ببینیم به طور استاندارد ما 2 سانت کیک رو برش میزنیم، یعنی با ضخامت 2 سانت. ولی در کیک های ارتفاع دار، در کیک هایی که مثلا طبقاتی هستن، ما میایم برش هامون رو بزرگتر برمیداریم. چرا؟ چون وزن کیک سبکتر باشه و بافت کیک هم بتونه استقامت لازم رو داشته باشه. و اگر زمانی مشتری به شما گفت که من میخوام کیکم حالا سبکتر باشه و کم خامه تر باشه، شما دوباره میتونید از اون روش استفاده کنید. یعنی الان این کیکم تقریبا حالا 7 سانت هستش، ولی با اون 7 سانت اینا کار نداریم. من میام اینو به 3 قسمت تقسیم بکنم، 2 تا برش بزنم 2 سانت 2 سانت. این میشه یه دونه کیک استاندارد. ولی اگر بخوام کم خامه باشه، میام از وسط نصف میکنم، و یه فیلینگ براش در نظر میگیرم. این میشه کم خامه. قدم بعدی که میخوایم انجام بدیم اینه که حتما رویه رو جدا بکنین. ببینین این رویه کیک رو قبل از فیلینگ جدا بکنین. چرا؟ یه حالت بافت نمناکی هم الان داره بعد استراحت. چرا جدا میکنیم؟ چون ما بین لایه ها بیفته باعث میشه که لایه ها از هم جدا بشن، کنده بشن. بعد استراحت کیک عادیه که روش یه حالت یه مقدار نمناکتری داشته باشه، چون حالا اون رطوبتش هم خارج شده و همه تقریبا جمع شده روی سطح کیک. اینها عادیه در کیک ها. میریم برای برش زدن. به صورت چشمی دیگه من اینجا برش میزنم، همون 2 سانت استانداردو. ببینید بدونی که فشار بیارم به چاقو، لبه کیک و دورها دور برش میزنم و بعد حرکت میکنم رو به مرکز کیکم. دوباره لایه بعدی. بافت کیک رو ببینید فوق العاده عالی هستش. بعد اون استراحت هم دیگه فوق العاده شده برای فیلینگ. خب بعد از اینکه برش هامون رو زدیم، میریم برای فیلینگ گذاری. ببینین اون قسمتی که زیر کار هستش من همین کف میندازم. چرا اینو انجام میدم؟ چون وقتی چاقو میزنم زیر کیکم میخوام جابجا کنم، مخصوصا در کیک های استوانه‌ای، این قسمت پایینی کیک مقاومت خوبتری داشته باشه. درسته یه ذره بافتش سفت‌تره به نسبت لایه های بالایی، ولی زیر کیک بمونه بهتره براتون. موقع جابجایی هم خیلی راحت تر میشه کارتون. خب اگر نمیخواین که بعد از فیلینگ زیر کیک چاقو بزنین، حتما روی بشقاب فیلینگتون رو انجام بدین. نحوه فیلینگ گذاری با قیف رو من در قسمت‌های قبلی دوره کیک ساز حرفه‌ایشو ارائه دادم. اگر میخواین با قیف فیلینگتون رو انجام بدین، حتما اون قسمت رو ببینین. اینجا من دیگه به روش ساده تر کارو پیش میبرم. خب یک مقدار خامه میام روی کار میندازم.
البته لایه اول به خاطر اینکه تحت فشار هستش بهتره که حجم فیلینگ و خاممون کم باشه تا پرس نکنه و بیرون نزنه. سطح روی کار رو صاف میکنم و میام موز و گردو رو بهش اضافه میکنم. این موز و گردو رو همینجا من به این حالت پوستش رو جدا میکنم و برش میزنم. لایه اولم سعی میکنم که گفتم کمتر مصرف بشه، مخصوصا موز. یک مقدارم گردوی خرد شده. حالا من اینجا کیک رو مرطوب نکردم. مرطوب کردن کیک من یا بیشتر قنات‌ها 90% قنادی ها خیلی کم دیده میشه که کیک رو مرطوب بکنن، چون کیک ها تازه به تازه فیلینگ میشه و نیاز به مرطوب کردن نیستش. بافت خود کیک ها مناسب هستن، ولی باز مرطوب کردن به سلیقه خودتونه. میتونین اگر دوست داشتین کیکتون رو مرطوب بکنین با آب میوه، شیر، نسکافه، میتونید با هر چیزی که خواستین کیک رو مرطوب بکنید. طعم پایه کیک رو یک مقدار تغییر میده، یه حالت خیس مانندی کیکتون میگیره و بیشتر قنات ها برای کیک های کهنه اون کار رو انجام میدن. برای کیک تازه نمیان مرطوب بکنن، ولی گفتم سلیقه‌ایه، میتونین انجام بدین قبل فیلینگ. خب یه لایه هم پوشش دادیم موضوع اینها رو که هوا نخوره بعد سیاه نشه. اگر حساب بکنید تقریبا 1 سانتی فیلینگمون شد اینجا. حالا میریم لایه بعدی و به همین صورت ادامه میدیم. و ببینیم من لایه ها رو به همین صورت ادامه میدم، میرم بالا. یه نکته رو اینجا بهتون بگم، اگر کیکتون ارتفاع خیلی بالایی داره، مثلا 20 سانت هستش، چند تا لایه که اومدیم بالا فرض کنید 2 برابر اینی که الان اینجا میبینید. خب من وقتی چند تا لایه اومدم بالا، 4 تا لایه مثلا اومدم بالا، اینجا یه پایه‌گذاری انجام میدم. اگر 20 سانت باشه اینجا میام چیکار میکنم؟ 4 تا اینه آیس بک داخل کیکم قرار میدم، روش یه دونه پلکسی کوچیک قرار میدم و بعد روی اون پلکسی میام مابقی طبقات رو میچینم و میرم رو به بالا که وقتی ارتفاعم خیلی بالا هستش فشار نیاره و کیکم کج نشه. ولی برای یه کیک های تقریبا با ارتفاع 15 سانتی نیاز نیستش. من اینجا الان دارم با ارتفاع 15 سانتی تقریبا کارمو پیش میبرم. ارتفاع کیک من اینجا تقریبا شد 16 سانت. حالا همین کیک رو به این صورتی که میبینین من داخل فریزر بهش استراحت میدم. آسترکشی هم انجام نمیدم. البته میتونم آسترکشی انجام بدم، اما بدن کیک رو ببینید صاف هستش، یه خورده تراش داده میشه و میتونم آستر رو بکشم، ولی ترجیح میدم به همین صورت
داخل فریزر استارت بدم. حتما خیلی مهمه اگر میخواین کیکتون به استقامت برسه، میخواین کیکتون کهنه نشه، موز داخل کیکتون سیاه نشه و تمام این موارد و تمام اصولی که قنات‌ها رعایت میکنن. ببین چیزی نیست که من از خودم در بیارم بگم که من این کارو انجام میدم، نه، اصول قنادی که تمام قنات‌ها استفاده میکنن، چون بعضی از خانم‌ها میبینید که مقاومت نشون میدن و در مقابل این مسئله بعد از اینکه کیک فیلینگ شد باید به استقامت برسه، میره داخل فریزر 6 ساعت تا 24 ساعت میتونه داخل فریزر بمونه به استقامت برسه. بعد از اینکه به استقامت رسید ما میایم دورش رو تراش میدیم، یک لایه حالا با خامه یا با گاناش میایم آستر میکشیم و حالا خامه کشی یا گاناش کشیمون رو روش انجام میدیم و دکور روش انجام میدیم. وقتی دکور انجام شد به همین صورت میره 4 ساعت 5 ساعت داخل یخچال معمولی میمونه تا اون یخزدایی صورت بگیره و برگرده به این حالت اولیه و نرم خودشه و وقتی برش میزنین شما یه دونه کیک کاملا استاندارد و تازه رو میتونین تحویل مشتریتون بدین یا خودتون مصرف کنین. خب میره داخل فریزر، فقط میتونین دورش سلفون بکشین یا به این حالت ببینین یک مشنبایی دورش بندازین که داخل فریزرم هوا بهش نخوره و حالا باعث نشه که بو بگیره یا رویش خوش بشه. به این حالت یه مشنبا بندازین یا سلفون بکشین یا حتی اگر ارتفاع کیکتون زیاد بود میتونین دورش تلخ شیرازه بگیرین، یه تلخ شیرازه رو کیپ دورش بگیرین، یه چسب بزنین که بتونه بدنش هم صاف نگه داره. این کارها رو انجام میدین. ما بقیش هم حالا خودم شروع میکنم به فیلینگ کردن به همین روش و در قسمت‌های بعدی ما میرسیم به گاناش کشی و مابقی داستان‌ها. خب من داشتم کیک دومم فیلینگ می‌کردم، یه چیزی یادم افتاد گفتم اینو بهتون بگم. ببینین الان 3 تا لایه رو فیلینگ کردم، 3 تا لایه دیگه اینجا مونده و اینم حجم خامه‌ای که برام باقی مونده. می‌خواستم اینو بهتون بگم الان خامه فیلینگم به نسبت اون کیکی که داشتم دقیقاً مساوی در اومده. حالا یه کوچولو میتونه بالا پایین باشه ولی 90% کار به این صورت در اومده. خب این قسمت هم به پایان برسونیم، بریم سراغ قسمت‌های بعدی.